سردار آزمون یکی از بهترین مهاجمان تاریخ فوتبال ایران توی تاریخ 11 ژانویه 1994 در گنبد کاووس به دنیا اومد. اون از کودکی علاقه زیادی به فوتبال داشت و در ابتدا در تیم‌های پایه محلی شروع به بازی کرد. خانواده‌اش از اون حمایت زیادی کردن و این حمایت‌ها باعث شد تا سردار بتونه به سرعت توی مسیر حرفه‌ای پیشرفت کنه. آزمون فوتبال حرفه‌ای خودش رو از تیم سپاهان آغاز کرد. این تیم ایرانی که در آن زمان یکی از قدرت‌های لیگ برتر بود، اولین جایی بود که سردار به عنوان یک مهاجم جوان و پر انرژی تونست توانایی‌های خودش رو نشون بده. در سپاهان آزمون با نمایش‌های درخشان خودش نظر کارشناسان و مربیان رو به خودش جلب کرد و خیلی زود به تیم ملی ایران دعوت شد. اما شهرت واقعی سردار از زمانی آغاز شد که به تیم روبین کازان روسیه پیوست. این انتقال باعث شد تا اسم اون توی سطح بین‌المللی شناخته بشه. اون توی لیگ روسیه درخشید و به یکی از برترین مهاجمان این لیگ تبدیل شد. توانایی گلزنی‌های سردار و نمایش‌های خیره کنندش توی روبین کازان باعث شد تا تیم‌های بزرگتر اروپایی به اون علاقه‌مند بشن. توی سال 2019 سردار آزمون به تیم زنیت سن پترزبورگ یکی از باشگاه‌های معتبر روسیه پیوست و توی این تیم آزمون به یه ستاره تبدیل شد. یکی از ارکان اصلی موفقیت‌های باشگاه. توی زنیت سردار علاوه بر درخشیدن در لیگ روسیه در مسابقات اروپایی و لیگ قهرمانان هم تاثیرگذاری زیادی داشت. یکی از ویژگی‌های بارز سردار آزمون توی زمین بازی سرعت بالا، تکنیک برجسته و قدرت بدنی اونه. اون به راحتی میتونه از مدافعان حریف عبور کنه و توی موقعیت‌های حساس گل بزنه. این ویژگی‌ها باعث شده که سردار همواره توی تیم ملی ایران به ویژه توی رقابت‌های بزرگ مثل جام جهانی و انتخاب‌های اینطوری نقش کلیدی ایفا کنه. روابط سردار در دنیای فوتبال بسیار گسترده است و اون به عنوان یکی از چهره‌های مهم فوتبال ایران با بسیاری از بازیکنان و مربیان سرشناس ارتباط داره. توی تیم ملی سردار با همتیمی‌های خودش مثل اشکان دژاگه، مهدی طارمی و علیرضا بیرانوند رابطه خوبی داره و این همبستگی در زمین بازی هم مشهوده. همچنین اون از روابط نزدیکی که با مربیان خودش داره باعث شده که تواناییاش به حد اکثر خودش برسه. سردار آزمون به دلیل شخصیت مردمی و مهربونی که داره همیشه محبوب هوادارانه. اون نه تنها در زمین بلکه خارج از اون هم همیشه با رسانه‌ها و هواداران با احترام برخورد میکنه. این ویژگی‌ها باعث شده که سردار به عنوان یک الگو شناخته بشه و در میان جوانان ایرانی طرفداران زیادی داشته باشه. در کنار موفقیت‌های ورزشی، سردار آزمون زندگی شخصی خاص خودش هم داره. اون تا به امروز چندین بار در مصاحبه‌ها و شبکه‌های اجتماعی خود به علاقش به خانواده و دوستاش اشاره کرده و نشون داده که روابط خانوادگی و دوستانه برای اون اهمیت زیادی داره. سردار از یک خانواده مهربان و ساده است که نقش زیادی توی پیشرفت اون داشتن. در زندگی شخصیش هم با چالش‌ها و سختی‌های مواجه بوده. اون همیشه تونسته با اراده قوی از پس همه چی بر بیاد. رابطه اون با خانواده‌اش به ویژه مادرش توی مصاحبه‌ها و گفتگوها همیشه قابل توجه بوده و نشان از پشتکار و تلاش بیوقفه اون داره. در نهایت سردار نه تنها در زمین فوتبال موفقه بلکه خارج از اون هم با شخصیت و رفتارش الگویی خیلی خوب برای بسیاری از جوانانه. اون نشون داده که برای رسیدن به اهداف بزرگ توی زندگی باید پشتکار، ایمان به خود و حمایت خانواده و دوستان رو در کنار